20 میلیون آدم میرن برای زیارت، اما قریب ترین کس تو این 20 میلیون نفر امام زمانه. یعنی مردم همه پا میشن برای حسین سال 61 این همه مسیر رو میرن، ولی هیچ که حواسش نیست حسین الان ما آواره و طرد شده و تنها و یگانه و مضطره. از توی این 20 میلیون کمتر کسی توجه میکنه به این که یه آقایی وایستاده الان توی کربلایی داره میگه هل من ناصر ینصر. 1170 سال آوارگی، 1180 سال آوارگی. همه برای اون حسین گذشته خوششون میاد گریه کنن و راه برن و هزینه کنن و پول بدن، شام و نهار و حلیم و همچی چی و فلان اینا، ولی برای این حسین هیچ کی حاضر نیست هیچ کاری بکنه. ولی خب یه سوالم باید کرد، این یه ذره خطرناک، این که اگه دل من برای امام زمان نمیسوزه، اشکم براش نمیاد، اگه دغدغه حضرت نمیاد تو دلم، اگه اون هر روز داره میگه هل من ناصر ینصرنی و من جوابشو نمیدم، چرا؟ من چمه؟ من چیکار کردم با خودم که اینقدر قسی القلب شدم که میتونم حضرت رو ول کنم، میتونم استادش بی خیال باشم؟ چیکار کردم با خودم؟ ما تعجب میکنیم از مردم اون زمانه، میگیم این تا شب عاشورا با امام حسین بوده ول کرده رفته. خب خودمون که همینجوریم الان، ما همین الان خودمون همینجوری هستیم. اونا پشتن رفتن تو تاریکی تا امام حسین گفت. خب ما الان چجوری از زندگی ما هم همینجوری هستیم. ما هم ول کردیم رفتیم هر کدوم مسائل مشکلات خودش. نیست این آقا، وجود نداره، هل من ناصر ینصرنی نمیگه، آواره نیست، میتونیم انکارش کنیم؟ این دیگه رفت به مسائل اجتماعی و نظام و سیاست و این چیزا هم نداره. کسی بگه حالا من مثلا با نظام مشکل داشتم، قرآن میگه ان تقوموا لله مثنی و فرادى، هر کدومتون تنهایی یا دو نفره قیام کنید و برای امام زمانتون، بی توجه به هیچ کس و هیچ چیز دیگه. تو زندگیتون یه بخشیش امام زمان باشه، امام زمان تو یه بخشی از زندگی شما حضور داشته باشه، در یه بخشی از اقتصاد خانواده‌تون، عاطفه خانواده‌تون، دلتون، عشقتون، تفریحتون، نمیدونم استعدادتون، ذهنتون، قلمتون، هنرتون، یه سهمیشو هدیه کنید به حضرت. اگه ما دست به دست هم بدیم، امام فرمود چی؟ من دو تا چیز میخوام تا ظهور کنم، یکی منو به این وفادار باشید، وفادار مثل وفای اصحاب عاشورا پاکار بودن، این پاکار حضرت بودن و هیچی به حضرت ترجیح ندادن. و یکم همدل باشید، کمک هم بکنید.